داملا شوهرم 3 سال است که دیوانه است، هر چی میکنه نمیشود، من چی کار کنم؟ جوان هستم، عمرم 26 ساله است. مثلا از همین یگان علاجش هست که این شوهری من 3 سال شد دیوانه است، ما با این حیات ما سپری کنیم یا که مقصد یگان راه دیگر باشد. فاری عزیز در مسئله ها میگوید مجموعه الفتاوا دا میآید که اگر شوهر نو دیوانه شود 1 سال علما برای احتیاط خواهرای عزیز رخصت دادن که شما منتظر شوین که در طی همین 1 سال اگر همون صحت و سلامت شد زندگیتون دوام دهید، اگر نشد شما پیش مفتی می روین و خط جداییتون از اونجا میگیرید، مثلا رفته شوهر دیگر میکنید. حتی خدا رحمت کند امام محمد رحمت الله علیه که یکی از شاگردهای خیلی با نفوذ حضرت امام ابو حنیفه بود و میگوید حتی شوهرت اگر بیماری های پوست اینا پیسی میگوییم یا کسل های جزام زخم اگر در همین ها مبتلا شود حتی زن اختیار دارد، خواهد زندگی میکند نخواهد رفته خطی طلاقش میگیرد. مقصد اینا چیزی نیست در اسلام که زنها را مجبور سازن که مثال با این شوهری دیوانه یا مثال با دیگر شوهرها شما حیاتون سپری کردن گیرید، این که رخصت نیست، میتواند کاری است. سیوم، در یک خانه ای که در دوشنبه هست 7 کس زندگی داشتند. یکی از اهل این خانه در دین نصرانی بود، وفات کرد. 6 نفر دیگر مسلمان چیکار کنند؟ در یک خانه 7 نفر زندگی میکنند، 1 نفر همین نصرانی است، یعنی دین اسلام قبول نکرده است، دین همین نصرانیت میگوییم، دین تحریف شده، دینی که نجات ندارد، دینی که عزت ندارد، دینی که در پیش خدا قبول نیست، همین دین برای خود اختیار کرد و از دنیا گذشت. همین 6 تا برادر مسلمان دارد، اینا با این چی معامله کنند؟ معاملهشون همین است، همون پاپ هایی که وجود دارد از نصرانی ها. این دیگر مال شما نیست، این مال همون پاپ هاست، همون نصرانیت است. همون را فریاد میزنین، گرفته میبرند، با همون رسم اصول خودشون برده میگراننش تمام یک راهش. اگر شیعه باشد شیعه هاش فریاد میکنیم، زردشتی باشد زردشتیش فریاد میکنیم. این مال مسلمان نیست دیگر، این مال خود همون هاست. با این خاطر اونا را فریاد میکنین، اونا گرفته میبرنش. یک راهش. دویم راهش که اگر نباشند چی؟ یگان نماینده اونها نباشد. این حالت حضرت علی رحمت الله علیه وقتی پدرشان گذشت، ابو طالب که وای دین نداشت، ایمان نداشت، وقتی نزد حضرت رسول اکرم آمد گفت حبیب خدا عمکت گذشت، پدرم گذشت، چیکار کنم؟ گفت علی رو، گفت وای غسل ده، کفن کن، لیکن با طریق سنت وای وارد قبر نکن. مثلا قبر مسلمان ها نبر، قبرستان مسلمان ها نبر و برای او لحد نکن، خب و وای مثل مسلمان ها 3 کفن نکن، در یک کفن پیچان و برای او طلب مغفرت نکن. گفت طلب مغفرت هم نکن، دعا در حقش هم نکن. از این خاطر این معامله دویمش است، میشویم کفن میکنیم، در مثال قبرستان های غیر مسلمان ها برده و دفن میکنیم و در حقش دعا و مغفرت نمیکنیم، اجازت نیست. حتی در صحیح مسلم خواندم که پیغمبر خدا میگوید از الله اجازت گرفت، الله اجازت هست که پدر و مادر ما زیارت کنم. پدر و مادر پیغمبر همه به همه ما و شما معلوم است که از دنیا بیدین گذشتگی‌اند، دوره های بیدینیت گذشتند. خداوند حبیب خدا را اجازت داد که رو زیارت کن، لیکن طلب مغفرت در حقشان نکن. از این خاطر اینم انمون معنا را دارد. خب و در ابن عباس هم هست، ابن عباس هم یک مرد آمد پرسید که مادرم نصرانی بود از دنیا گذشت، چیکار کنم؟ انا همین چیزایی که من گفتم همین را توصیه داده بود. سوم داملا آیا اجازه هست که فرزندهای ما در روسیه کلیسا سازند یا ماشین های پر از عرق را فرارند، پول گیرند یا قبر نصرانی ها را کنند؟ اجازه هست یا نه؟ مثلا فرزندهای ما و شما می روند امروز در روسیه کلیسا می سازند،
همون جایی گوییم که عبادت خود همون مردم نصرانی، یا فرزندای ما را فرمایش میدهند که برای مرده های ما قبر کنیم، یا گوییم که همون رستوران های کلان دارن عرق میارن فرار، خب اجاره هستیم. مثلا من در فتاوای خلاصه خدا رحمت جان کنه در کتاب اجاره این دلیل ها را میارد که ما اگر با مردم نصرانی با مردم غیر مسلمان اگر اجاره را برقرار کنیم درست است. مثلا فرزندای ما و شما اگر کلیسا هم سازند و اگر چنده که گویم قبرهای اونها را کنند، حتی در فتاوای خلاصه چرانیدن خوگها را هم آورده است. اگر خوگهای اونها را حتی چرانند در اینجا گناهکار نمیشوند، به خاطری که مبلغ میگیرند اونها اجاره است. ما عقیدهشون را قبول نداریم، لیکن معامله با اونها را اسلام رخصت میدهد، اجازه است. السلام علیکم دامنای محترم. این برادر با خط فارسی نویسنده است. السلام علیکم دامنای محترم. حاجی میرزا خدا شما را نگه دارد. شما فخر این دیار ما هستید. داملا دو سوال دارم، خواهش دارم که سوالهایم را پر جواب گویید. یکم دو سوال نیست بلکه سه سوال بوده است. خداوند آن روز را من نبینم و قوت شنیدنم ندارم، لکن به این هم نمی شود. اگر اجل به سراغ شما آید، بعد از شما هست نفری که مثل شما از روی حقیقت پند و نصیحت کند و مثل شما زبان شیرین و آسان فهم داشته باشد. عذر بسیار برای این، از من ملال نشوید، از روی محبت است. شما را بسیار دوست می دارم و احترام می کنم، زیرا من از شما عقیده درست را گرفتم. برادر عزیز، انشاءالله پیک اجل به سراغ همه ما و شما روز می آید، فرقی ندارد چه به سراغ ما باشد چه به سراغ شما باشد، لیکن خداوند در عوض هر یک عالم خود، در عوض هر یک داعی خود، الک عالم و داعی خود چه تیار ماندگی است. البته نمیگذارد که جهان به داعی و به واعظ و به عالم ماند، زیرا البته وقتی جهان دنیا به واعظ ماند، به داعی ماند، به عالم ماند، حتمی یک تاریکی، یک ضلالت، خیلی گویم کارهای ناشایان ما و شما را فرا میگیرد. و این خاطر اگر چندی که الحال من نمیگویم که برای شما یگان نفر تیار کردیم، این تیار کرده هم نمیشود. این چیزی نیست که این تیار کنند، این یک داد خداوندی است به هر کسی که خدا خواهد به همون نصیبش میگن. دوم، آیا اگر انسانی که ابوبکر و عمر را دشنام دهد حکم او چیست؟ آیا وی کافر است یا گناه کبیره است؟ ابوبکر و عمر را دشنام دادن برادر عزیز، اینا قدوه هستند. در شأن اینا آیت های قرآن نازل شده است. از این خاطر فتاوای عالمگیریه میگوید کسی که ابوبکر و عمر را دشنام داد وی کافر است، وی مسلمان نیست. فتوای عزیزیه میگوید که کسی عثمان را دشنام داد وی هم کافر است. از این خاطر دشنام دادن ابوبکر و عمر و عثمان آدم کافر میگرداند. و این خاطر دادرا خدا اکو او روز نیارد و شما همیشه به خودتان به دلتان گذرانید، در دعاهاتان حتی که دعا کنید که خداوند نکند همین خیل عقیده فاسد و باطله برای شما یکی نصیب کند که شما با این حال تباه خود مبادای ابوبکر و عمر و عثمان دشنام دهید. و خدا باور کنید این گویا همچنان است که شما در دنیا و در آخرت هلاک شدگی هستید. هیچ وقت فقط پشتیبانی کنید، فقط دوست دارید، فقط احترام کنید برای ابوبکر و عمر و عثمان و خدا قسم اگر جانمان لازم شود و در راه خدا تسلیم کنید. هیچ وقت ما و شما یکی بد زبانی و یگان گویم سخنهای ناجا را به زبان ما نرانیم. در هیچ جا برای شما مردم خواهش میکنم اجازت نیست که اونها را محاکمه کنید. فقط کجای گپ میزنید صفتشان کنید، تعریفشان کنید، زیرا اونا ارزنده همین بودن.
زیرا اونها را خدا و پیغمبر صفت کرده. ما چگونه اونها را تفکیک کنیم؟ و این خاطر آدم کافر می شود. سوم، آیا حوران جنت با مردها چگونه معامله می کنند در جنت؟ سوم سوالی که داده است این بود است که همین حورهای جنتی که خدا برای مردها می دهد با مردها چگونه معامله می کرده باشند، چگونه زندگی دارند. برای سوال دوم برادر عزیز حضرت امام اعظم رحمت الله علیه صاحب مذهب ما و شما را پرسیدند اهل سنت و الجماعه کیا هستند؟ اینا ما و شما دائم میگویم که ما اهل سنت و الجماعه هستیم. حضرت امام ابو حنیفه نشانه هاش گفتند ان تفضل شیخین و ان تحب الخطنین و ان ترى المسح على الخفین. و در چهارم شم آمده است و صلی خلف کل بر او فاجر. انامین نشانه های آدم اهل سنت و الجماعه است. دادار عزیز، شما از نشانه ها میفهمید که همین آدم اهل سنت و الجماعه است یا نه؟ چی بود است؟ یکم تفضل شیخین، از ابوبکر و عمر را از عثمان و علی بالاتر دانستند. همین عقیده را فراموش نکنید. همین عقیده درست در ذهنتان جای کنید. ابوبکر و عمر در فضیلت و بزرگی از عثمان و از علی بالاتر است. یکم عقیده اهل سنت و الجماعه. دوم و ان تحب الخطنین، و این که شما دوست دارین هم عثمان را هم علی را دوست دارین. سوم و ان ترى المسح على الخفین، همین محسی هایی که در پای داریم بالای همین محس کشیدن را ما و شما درست دانیم. این با حدیث های متواتر برای ما و شما آمده رسیده است. و این خاطر کسی که مسح بالای اگر محسی را هم این کار کند ویم عقیده اهل سنت و الجماعه ندارد. بالای محسی را محس کشیدن. دیگر چهارم این بود است که از پس هر یک نیکوبت نماز تا نخوانی. انا این عقیده اهل سنت و الجماعه می باشد. سوم سوالی که کردن این برادر ما درباره حورهای جنتی، آیا در دنیا مثال در همون آخرت با مردها چه معامله زندگی اونها مثل همین زندگی دنیا باشد یا نه؟ نه برادر عزیز، مثلا زندگی اونها بله مثل همین زندگی در دنیا داریم با زنهای خود، با حورهای جنتی هم همین زندگی است، لیکن بعض فرق هاست. فرق همین است که ببینید در این دنیا ما و شما از یک زن زیاد گرفتن نمیتونیم. اگر دو زن گیری ملامتت میکنن. حتی آدمایی که صاحب قدرت دو زنم که گیرن ممکن که در راست اونا گویند که این باید دو زنه است، سه زنه است، مقصد با یک چشم تحقیر باید نگاه میکنن. خب حالا که در همین جامعه ما و شما، اکنون من قانون نمیدانم در قانون چگونه آمده است، در جامعه ما و شما که امروز خیلی دخترها مثال در خانه ها هستند، حتی اونا بیچاره راضی هم هستند که صاحب خانه مثال زن دوم سیوم شویم، به خاطر که همون مردهای دسترسی هستند که برای اونا خانه میخرن، برای اونا شرایط مهیا میکنن. این در نزد اسلام یگان گناهی نیست. این یگان گویم که خیانت در اسلام نیست. آن کسی در همین جمعیت ما و شما هست برادرایی که خواهر و اپاشون زن دوم و سیوم هست برادرایی که مثال ریضا هستن، میگن خدا را شکر مثال آدمی خوب است، میگن برای خواهرم یا اپم خانه خریده است، فرزندای خوب دارد و دیگر آدمای با انصاف بسیار در دنیا. و این خاطر در دنیا این فرق از همه حورای جنتی این است که در دنیا به همین یک زن 70 سال 80 سال تا سپری میکنی میگذره میرود، لیکن در جنت خداوند برای هر یک مرد 72 زن 72 حور و 80,000 خدمتگار میدهد. الله اکبر، این بهترین نعمت است. به خدا قسم بهترین نعمت است که برای هر یک مردی که در دنیا عبادت خدا را کرده است 72 حور العین. برای چی میگویم؟ برای چشمای سیاه دارند. رسول اکرم گفت حورها را در جنت دیدم مغز ساق پای اونها از بالای گوشت میتابد، اونقدر زیباست. ببین حتی مالک ابن دینار میگوید
از قصه اینم هم بعد این تحلیل ها برای شما گویم. ببین فرق آن دنیا از این دنیا با چیست؟ خداوند در جنت برای شما 72 حور میدهد. دیگر فرق این است که در این دنیا با این زنها ببین دائم ما و شما جنگ و جنجال داریم، دائم ما و شما گویم کشماکشی ها داریم، دائم ما و شما را استقبال نمیگیرند، دائم ما و شما در راحت مبتلا نیستیم. لیکن با اون حورها این معامله نیست. آن حورها مردها را پرورش میکنند، مردها را به خنده و به چهره خندان استقبال میگیرند، مردها را در آغوش میگیرند. حبیب خدا میگوید شما با حورهای جنتی وقتی که یک بار نزدیک میشوین 70 سال لذت همون نزدیک شدن از وجود شما دور نمیشود. امروز جوانای ما و شما را ببین چی شکایت ها دارند. حتی زنی را که امروز با قلینگ و با مهر خریده است، اینا کن جای دیگر گویم عیبش نیست، کن جای مثال سخنرانی آمده است، حتی همون زنها در جایگاه خواب همون مرداشون راضی نمیکنند. چندین شکایت ها برای ما آمد که حاجی التماس همین به گوش مردم رسانین، سخن شما را گوش میکنند، حتی شرط ها میمانند. فرق از حورای جنتی با این دنیا همین است. دیگر اینکه حورهای جنتی را با قلینگ و با مال و با اسباب انجام دنیایی خریده نمی شود، فقط مهر اونها این عمل صالح است. چقدر در دنیا اگر ما و شما عملی صالح را زیاد کنیم، همون قدر چیز، همون قدر مهریه حورها برای ما و شما تهیه می شود. مالک ابن دینار میگوید، بار نگاه کردم، میگوید که یک کنیز، یک زنی کنیز خیلی خودش را آرا و تارا داده است و اطراف خود باز خدمتگارها دارد و با او روبرو شدم و گفتم ای کنیز قیمتی تو چند است تا که من تو را در نکاح در آرم؟ میگوید کنیز وقتی که دینار میگوید ما را دید، مالکه لقبش دینار بود، وقتی ما را دید که بسیار آدمی به پول و به اسباب و به انجام که هستم خنده کرد، گفت آخر مرا تو خریده نمیتانی. مالک ابن دینار مطلب و مقصدش دیگر چیز بود. بعدا گفت تو خوجین داری؟ گفت بله خوجین دارم. گفت خوب میشد که من خوجین تو را میدیدم. میگوید این کنیز همراه خدمتگارها مالک ابن دینار را به همون قصر آوردند و از مالک این کنیز پرسید این کنیز تو به چند قیمت میارزد؟ گفت خودت نرخ کن، تو این خریده نمیتانی، این احوال و این شکل که در تو میبینم تو آدمی دارا نمیتابی، آدمی با دولت نمیتابی. بعدا گفت من قیمتش را گذاشتم و یک مشت خرمای خاک این کنیز تو نمیارزد. که خنده کردن. گفتن چرا میخندی؟ این کنیز گو عیب دارد. گو عیباش در چیست؟ گو عیبش همین است که اگر همین عطر نزند از بوی بدی این در نزدش نشسته نمیشود. دویم اگر دهانش گفت تمیز نکند، دهانش نشوید، از بوی دهانش در نزدش نشسته نمیشود. و دیگر اینکه اگر موی سرش اهمیت ندهد، وارد موی سری گفت همه جوک و جاندارها گفت جای میگیرند. دیگر عیبی که دارد این در یک ماه حیض میبیند. دیگر عیبی که دارد این احتیاج به حاجت خانه دارد. دیگر عیبی که دارد عمرش که رفتن که گیریم پیر میشود، به حسن میشود. وقتی این سخنان از مالک شنیدن همش حیرت ماندند. کنیز پرسید مالکش آیا راست میگه؟ گفت راست میگه. اون چیزی که گفت همش حقیقت دارد. مالک گفت من برای شما مثال میارم. من برای چی گفت این سخنها را گفتم؟ به خاطر آن گفتم که این کنیز تو در برابر آن حورهایی که خداوند برای مردها در جنت آماده کرده که اونها را از نور و از مشک و از کافور خدا آفریده است، این کنیز در راست اون حورها گفت قسم به خدا ذره قدر ندارد.
اونا همچنان حسن دارن که آبی اگر دهانشان اگر در یک دریای تلخ برتاین آب او شیرین می شود. اگر حسن و جمال کنن و به دنیا براین تمام آن زیبایی در این دنیا از همگیش گو در خجالت می مانند. اگر ساقی دست گو نمی یک دست اگر حورهای جنتی گفت اگر بیرون دنیا کنن قسم به خدا گفت روشنی آفتاب گو در خجالت می مانند. پس گوی این کنیز در برابر این نرخی ندارد. به این خاطر دادر عزیز معامله دنیا با حورها با این فرق میکند. از همه فرقی بالاش همین است که فقط سری به جنجال داری، نه آذوقه آوردن است، نه آذوقه کشیدن است، نه جنگ و جنجال است، نه روی تروشی است، نه طلاق است، نه دیگر و دیگر است. آسوده راحت میکنی و خلاص. خدا نصیب کند. یک سوال آخرون جواب میگویم به همین انشاءالله جمعه آینده اطراف قصه های حضرت علی من برای شما صحبت. داملا السلام علیکم. سوال دارم، آیا شستن مرده از زنده به چی فرق میکند؟ شستن مرده از زنده به چی فرق میکند؟ من این سوال در کتاب خلاصه الفتوا گفته یافتم که فرقش همین بود است که آدم مرده مزمزه و استنشاق ندارد. مثلا چگونه آدم زنده آب در بینی میگیریم، آب در دهان میگیریم، آدم مرده ندارد، فقط مسح بالای دهان و بینی او میکنیم. دوم در فتاوای خلاصه می آید که آدم وقتی جنوب می شود اول دستهاش می شوید، لیکن برای آدم مرده این است که اول روی وی شسته شود. سیوم می گوید مرده را در حالت شستن وقتی وضو می دراریم ما و شما در برابر وضو پایهاش می شوید، لیکن آدم جنوب وقتی که غسل می کند پایها را بعدی آوازی کردن می شوید. چهارم فرق این بود است که آدم مرده را مسح سر نمی کشند و آدم که وقتی در جنابت مبتلا شود می گوید در ظاهر روایت این است که باید موی سرش مسح کشد به خاطر نماز خواندن. این بود است فرق بین این شستن مرده و شستن آدم زنده. لیکن یک چیز فراموش نکنیم برادر عزیز، مرده‌شویی دعا ندارد، مرده‌شویی یگان آیت خوانی ندارد. بسیار مردم ما در حالت مرده‌شویی آیت قرآن میخوانند گناهگار میشوند. آیت قرآن نزد مرده شستن وجود ندارد دادرای عزیز. ببین حتی اطراف در بالای قبرش خواندن آیت اینقدر کشاکش و اینقدر گویم بعضی هاش به خواندن و بعضی هاش به نخواندن رفتن. آیا کجا دیگر بالای مرده عریانی که آیت قرآن میخوانند؟ به این خاطر بالای مرده را شستن در آیت قرآن کلا نخوانید که گناهگار میشوید. لیکن وقتی اگر میخواهید اگان چی گویند و بسم الله الرحمن الرحیم آغازش کنید همین بس از کفایت میکنند. یا اینکه در راست هر یک دست و پای او دعا کنید خداوند آن گناهایی که از دست او صادر شد، از پای او صادر شد، از چشم او صادر شد خدایا مغفرت کنید، بس از کفایت میکنه. یک چیز. دوم چیز، مرده وقتی که وارد قبر شد در مردم ما و شما عادت است بعد پشاکای وی میشویه. همین هم از اسلام نیست. در همین خنوکی نمیدانم برادرها همینجا باشند نباشند، یک برادر از دنیا گذشت تا پلتاهایی که نوان پلتاهاش میشوید. در کجا قاقش میکنی؟ اینقدر مشقت در کجاست؟ برای چی در کار است؟ یا ما و شما یک چیز در ذهن ما جای کردیم که حتمی پشاکهای همون مرده را مرده‌شویی هم میدهد. تمام گویا که دیگر آدم پوشیدن درست نباشد. آخو تج میگذرد، برادرت میگذرد، پشاکهای وی برای شما درست است. همون مرده‌شویی 50 تومان 100 تومان راضیش کنی نمیشه. شرط نیست که لباسای او را دیه بگذار همون لباسا را بچه‌هاش پوشن، زنک باشد دختراش پوشن، دادرهاش پوشن. او یگان گناه ندارد لباسی او. یا لباسی او را شستن هم شرط ضرور نیست. هم کدامش چرک باشد خشوین برای پوشیدن خواه صدقش میکنین خواه خودتان در اولادتان میپوشین باکی ندارد. این چیزهای بیهوده را در میله سرتان جای نکنید. بعد دک سفید کنی سر میشود و بعد لباس شویی سر میشود. همه اینا خرافاتن، همه اینا اساس یگان باور کردیم یگان اساسای علمی ندارد. کردینم از اسلام نگویید، فقط گویین که این از پیش خودم میکنم.
از اسلام اینا را در اسلام وابستگی نکنید. نه دک سفید کنید، نه دک سیاه کردن است، نه لباس شستن است. هیچ کدام این در کتاب‌های خدا و پیغمبر وجود ندارد. و این همه اینا مشقت است. خداوند عاقبت همه ما و شما را بخیر کند و برادرایی که برای ما سوال ارسال کردند و سبب نگاه کردن کتاب‌ها شد برای ما، خداوند عمرهاشون دراز گرداند و در این مسئله های شرعی همه ما و شما را خداوند عمل کننده گرداند. آمین یا رب العالمین.